اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله اضل اعمالهم. کسانی که کافر شدند و مردم را از راه خدا باز داشتند، خداوند اعمال آنان را نابود کرد. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. و کسانی که ایمان آوردند و کارهای شایسته انجام دادند و به آنچه بر محمد نازل شده و همه از سوی پروردگارشان حق است نیز ایمان آوردند، خداوند گناهانشان را از آنها دور ساخت و بخشید و کارشان را اصلاح نمود. ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم كذلك يضرب الله للناس امثالهم. این بدان سبب است که کسانی که کافر شدند از باطل پیروی کردند و همانا کسانی که ایمان آوردند از حقی که از سوی پروردگارشان نازل شده است پیروی کردند. این گونه خداوند برای مردم مثل‌هایشان را بیان می‌کند. فَإِذَا لَقِيتُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا فَضَرْبَ الرِّقَابِ حَتَّى إِذَا أَثْخَنْتُمُوهُمْ فَشُدُّوا الْوَثَاقَ فَإِمَّا مَنًّا بَعْدُ وَإِمَّا فِدَاءً حَتَّى تَضَعَ الْحَرْبُ أَوْزَارَهَا. ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل اعمالهم. پس هنگامی که در میدان نبرد روبرو شدید با کسانی که کفر ورزیدند، گردنهایشان را بزنید و نبرد را ادامه دهید تا هنگامی که بسیاری از آنها را از پای درآوردید و کشتید. پس بند اسیران را محکم ببندید. آنگاه پس از آن یا بر آنان منت گذارید و آزادشان کنید یا از آنان فدیه بگیرید و رهایشان کنید تا جنگ بار سنگین خود را بر زمین نهد. حکم این است و اگر خدا می‌خواست از آنها انتقام می‌گرفت، ولیکن می‌خواهد بعضی از شما را با بعضی دیگر بیازماید. و کسانی که در راه خدا کشته شدند، پس خداوند هرگز اعمال آنها را نابود نمی‌کند. سيهديهم ويصلح بالهم. به زودی آنها را هدایت می‌نماید و حال و کارشان را اصلاح می‌کند. ويدخلهم الجنة عرفها لهم. و آنها را به بهشتی که اوصافش برای آنها بیان داشته است وارد می کند. یا ایها الذین آمنوا ان تنصروا الله ینصركم ويثبت اقدامكم. ای کسانی که ایمان آورده اید، اگر دین خدا را یاری کنید، خداوند شما را یاری می کند و گامهایتان را ثابت و استوار می دارد. والذین کفروا فتعسا لهم واضل اعمالهم. و کسانی که کافر شدند مرگ بر آنان باد و خداوند اعمالشان را نابود کرد. ذلك بأنهم كرهوا ما
أنزل الله فأحبط أعمالهم. این بدان سبب است که آنان آنچه را که خداوند نازل کرده است ناپسند داشتند، پس خداوند اعمالشان را تباه و نابود کرد. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرین امثالها. آیا در زمین سیر نکردند تا بنگرند عاقبت کسانی که پیش از آنها بودند چگونه بود؟ خداوند اموال و دیارشان را بر سرشان ویران کرد و آنها را نابود ساخت و برای کافران کیفری مانند آن خواهد بود. ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم. این بدان سبب است که خداوند یاور و مولای کسانی است که ایمان آوردند و آنکه کافران مولا و یاوری ندارند. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم. بیگمان خداوند کسانی را که ایمان آوردند و کارهای شایسته انجام دادند به باغ‌هایی از بهشت وارد می کند که نهرها از زیر درختان آن جاری است و کسانی که کافر شدند از متاع دنیوی بهره می گیرند و می خورند همچنان که چهارپایان می خورند و آتش جهنم جایگاه آنان است. وكأين من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم. و چه بسیار شهرهایی که مردم آنها از مردم شهر تو که بیرونت کرده اند توانمندتر بودند، ما هلاکشان کردیم پس هیچ یاوری نداشتند. أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم. آیا کسی که از سوی پروردگارش بر شیوه روشنی باشد همانند کسی است که کردار بد او در نظرش آراسته شده و از هواهای نفسانی خود پیروی می کنند؟ مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم. وصف بهشتی که به پرهیزگاران وعده داده شده چون این است که در آن نهرهایی از آب زلال بدبو نشده و نهرهایی از شیر که طعم آن دگرگون نگشته و نهرهایی از شراب ناب که مایه لذت نوشندگان است و نهرهایی از عسل مصفا وجود دارد و نیز در آن برای آنها از هر گونه میوه ها مهیاست و از همه برتر آمرزشی از سوی پروردگارشان است
آیا اینها همانند کسانی هستند که همیشه در آتش جهنمند و از آب جوشان نوشانده شوند که روده هایشان را پاره پاره کند؟ ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم. ای پیامبر، گروهی از آنها به تو گوش فرا می‌دهند تا وقتی که از نزدت بیرون رفتند به کسانی که به آنان علم عطا کرده شده از روی استهزا می‌گویند الان محمد چه گفت؟ آنها کسانی هستند که خداوند بر دلهایشان مهر نهاده و از هواهای نفسانی خود پیروی کرده اند. والذین اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم. و کسانی که هدایت یافته اند خداوند بر هدایتشان افزود و به آنان پرهیزگاری عطا فرمود. فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم. پس آیا آنها جز این انتظار دارند که قیامت ناگهان فرا رسد؟ به راستی نشانه هایش آمده است، پس چون فرا رسد پند گرفتن و ایمانشان چه سودی خواهد داشت؟ فاعلم انه لا اله الا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. پس ای پیامبر بدان که معبودی به حق جز الله نیست و برای گناه خود و برای مردان و زنان مؤمن آمرزش طلب کن و خداوند محل حرکت شما و قرارگاه شما را می‌داند. ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم. و کسانی که ایمان آورده اند میگویند چرا سوره ای نازل نشده که فرمان جهاد را بدهد؟ پس چون سوره ای محکم و روشن نازل شود و در آن سخن از جنگ ذکر شده باشد، کسانی که در دلهایشان بیماری است میبینی که همچون کسی که در سکرات مرگ قرار گرفته و بیهوش شده باشد به تو نگاه میکنند، پس برای آنان شایسته تر است طاعت و قول معروف فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم. فرمان برداری نمودن و سخن نیکو گفتن، پس چون تصمیم قطعی جهاد گرفته شد اگر با خدا صادق باشند برای آنها بهتر است. فهل عسیتم ان تولیتم ان تفسدوا فی الارض وتقطعوا ارحامکم. پس آیا اگر به حکومت رسیدید جز این امید است که در زمین فساد کنید و پیوند خویشاوندانتان را ببرید؟ اولئک الذین لعنهم الله فاصمهم واعمی ابصارهم.
اینان کسانی هستند که خداوند لعنتشان کرده است، پس گوشهای آنان را کر نموده و چشمهایشان را نابینا کرده است. افلا يتدبرون القرآن ام على قلوب اقفالها؟ آیا در قرآن تدبر نمی کنند یا بر دلهایشان قفل هاست؟ إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم. بیگمان کسانی که بعد از روشن شدن راه هدایت برای آنها به پشت سر خود بازگشتند و مرتد شدند، شیطان اعمال زشتشان را برای آنها بیاراست و با آرزوهای دراز فریبشان داد. ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم. این بدان سبب است که آنها به کسانی که نسبت به آنچه خدا نازل کرده از وحی کراهت داشتند گفتند ما در پاره‌ای از امور از شما پیروی می‌کنیم و خداوند پنهانکاری آنها را می‌داند. فكيف اذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وادبارهم؟ پس حال آنها چگونه خواهد بود هنگامی که فرشتگان مرگ جانهایشان را میگیرند، بر چهره‌ها و پشت‌هایشان میزنند. ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم. این کیفر بدان سبب است که آنها از آنچه خدا را به خشم می آورد پیروی کردند و خوشنودیش را کراهت داشتند، پس خداوند اعمالشان را نابود کرد. ام حسب الذين في قلوبهم مرض ان لن يخرج الله اضغانهم؟ آیا کسانی که در دلهایشان بیماری نفاق است گمان کردند که خداوند کینه‌هایشان را آشکار نخواهد کرد؟ ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالكم. و اگر ما بخواهیم آنها را به تو ای پیامبر نشان می‌دهیم، آنگاه آنان را با سیما و قیافه هایشان بشناسی و مسلماً تو آنان را در طرز سخن گفتنشان میشناسی و خداوند اعمال شما را میداند. ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو اخباركم. و همه شما را قطعاً آزمایش میکنیم تا مجاهدان از شما و صابران را معلوم کنیم و اخبار و احوال شما را بیازماییم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم. بیگمان کسانی که کافر شدند و دیگران را از راه خدا باز داشتند و بعد از آشکار شدن راه هدایت برای آنها با پیامبر مخالفت ورزیدند، هرگز زیانی به خداوند نمی رسانند و خداوند به زودی اعمالشان را تباه خواهد کرد. يا أيها الذين آمنوا
اطیعوا الله واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالكم. ای کسانی که ایمان آورده اید، خدا را اطاعت کنید و رسول خدا را اطاعت کنید و اعمالتان را باطل نکنید. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم. بیگمان کسانی که کافر شدند و دیگران را از راه خدا باز داشتند سپس در حال کفر مردند، پس خداوند هرگز آنها را نخواهد آمرزید. فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولن يتركم أعمالكم. پس ای مؤمنان هرگز هنگام جهاد سست نشوید و دشمنان را به صلح و آشتی دعوت نکنید، در حالی که شما برتر هستید و خدا با شماست و چیزی از پاداش اعمالتان را نخواهد کاست. انما الحیاة الدنیا لعب ولهو وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم. جز این نیست که زندگی دنیا بازی و سرگرمی است و اگر ایمان بیاورید و پرهیزگاری کنید خداوند پاداش هایتان را به شما خواهد داد و تمام اموالتان را از شما نمی طلبد. إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم. اگر تمام آن را از شما مطالبه کند آنگاه اصرار نماید، بخل می‌ورزید و کینه های شما را آشکار می‌سازد. ها انتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. آگاه باشید شما همان کسانی هستید که برای انفاق در راه خدا فراخوانده میشوید. پس بعضی از شما بخل می‌ورزند و هر کس بخل ورزد جز این نیست که بر خویشتن بخل ورزیده است و خداوند بی نیاز است و شما همه فقیر و نیازمندید. و اگر روی بگردانید خداوند گروهی دیگر را به جای شما می آورد، آنگاه آنها مانند شما نخواهند بود.